به قسمتی دیگه از سرفصل اعضای بدن رسیدیم. این برنامه کبد، یک عضو مهم در بدن ما که برخلاف قلب که سر و صدا داره و خودشو نشون میده، کبد در نهایت سکوت داره کار خودشو انجام میده. ما تو بدنمون 5 تا عضو اصلی داریم که برای ادامه زندگی به 5 تاشون احتیاج داریم. یکی مغزه، یکی قلبه، یکی جفت ششامونه، 2 تا کلیه هامونه و 5می کبده. و جالبه که بدونید فقط 1/3 کبد نیازه که بتونه بدن رو بچرخونه که حالا دلیلشو میگیم. کبدی که میبینید بی سر و صدا داره کارشو انجام میده، بیشتر از 500 کار مختلف در بدن ما به عهده کبده، ولی ما نمیتونیم همه رو بگیم، اما مهماشو باید بگیم. قبل از اینکه بریم سر کبد، باید بدونید که کبد دومین عضو سنگین بدنه و به طور متوسط حدود 1.5 کیلوگرم وزن داره. شاید بگین بزرگترین و سنگینترین عضو بدن کدومه؟ سنگینترین و بزرگترین پوسته که سر تا سر بدن کشیده شده و سومین عضو سنگین بدن هم مغزه. کبد رو وقتی نگاه میکنید مثل اینکه 2 تکه است، اما در واقع کبد از 4 تکه تشکیل شده. گروه‌های سلولی که در کبد وجود دارن و کار انجام میدن به اسم لابیول شناخته میشن که معادل فارسی نداره. لابیول ها مهمترین کارکنان کبدن. حالا اینقدر میگیم کار کبد مهمه و لوبیول ها مهمترین رکن کبدن، اما قبل از اون باید ببینیم کبد اصلا چی کار میکنه. قلبو که ویدیوشو دیدین حتما، خون رو تلمبه میزد به تمام بدن. کبد هم سر کارش با همون خونه، ولی به جای اینکه خون رو تلمبه کنه، خون رو فیلتر میکنه. یعنی فکر کنید یک موتور ماشینه، پمپ روغنش که روغن رو به همه جای موتور میرسونه قلبه و فیلتر روغنش کبده و بدون این فیلتر روغن موتور عمر کوتاهی خواهد داشت. ولی فرق آدم با ماشین اینه که فیلتر روغن ماشین رو میتونی عوض کنی. عوض کردن فیلتر بدن انسان کار بسیار پیچیده‌ایه و اصلاً ساده نیست. کبد که گفتیم هم بزرگه هم وزن داره و این دلیلش اینه که همیشه 13% خون بدن انسان درون کبده و داره تصفیه میشه. یکی از رگ‌های نسبتاً کوچیکی که به کبد وارد میشه از قلب میاد. قلب که خون اکسیژن گرفته رو به تمام بدن تلمبه میکنه به کبدم میفرسته، اما توسط یک رگ نسبتاً کوچیک. خون اصلی که وارد کبد میشه از طریق سیاه رگ پورتال وین وارد میشه که به فارسی بهش میگن سیاه رگ باب کبدی. خونی که توسط این سیاه رگ میاد باید توی کبد تصفیه بشه و دوباره فرستاده بشه توی جریان خون. باید بدونید که کسی اگر مشروب بخوره، مواد مخدر مصرف کنه، حتی هر قرص دارویی بخوره و مثلا سیگار بکشه، تمام مضرات اینها باید وارد کبد بشه و کبد پاکش کنه. حالا ببینید بعضی وقتا چقدر کارش سخته. این خون وقتی داخل کبد تصفیه میشه از طریق رگ هیپاتیک وارد سیستم خون میشه. این دیگه خون تمیزه که به بدن تزریق میشه. میگیم کبد کارش تصفیه و فیلتر خونه، اما همین کبد به این سادگی یک دنیای پیچیده است. مثلا علاوه بر این که خون رو تصفیه میکنه، بلکه گلوبولهای پیر خون رو هم جدا میکنه. سلول‌های در داخل کبد وجود داره که این مأموریت رو انجام میدن و بهشون میگن سلول‌های کوپفر. مگه گلوبولهای قرمز هم پیر میشن؟ بله، گلوبولهای قرمز حد اکثر تا 120 روز عمر مفید دارن و بعد از اون دیگه وبال بدن میشن. سلولهای کوپفر اینو توی کبد تشخیص میدن و گلوبولهای قرمز پیر رو از رده خارج میکنن و این خوراکی که میخورن باید یه جوری پس بدن دیگه. هموگلوبین پس میدن. اونها تازه نیم نگاهی هم به باکتری های بیماریزا دارن. اگر چنین باکتری هایی به کبد وارد بشن، سلول های کوپفر اونها رو هم میخورن و نمیذارن توی کبد جا خوش کنن. کوپفرها یک ارتش منظم کبدن که کارهای مهمی انجام میدن. مثلا یه چیز دیگه ای که شاید کسی باورش نشه اینه که کبد کار لخته کردن خون رو هم انجام میده، نه اینکه تو مسیر رگ‌ها لخته کنه. وقتی یک جای یک زخمی رو بدن ایجاد میشه،
کبد و سربازاش وظیفه‌شون اینه که اون خون رو طوری برنامه‌ریزی کنن که تو اون منطقه لخته بشه و خونریزی بند بیاد. اگر کبد این کارو انجام نمیداد، نمیگیم زخم شمشیر، حتی یک زخم کوچیک روی انگشت هم میتونست آدمو بکشه. یعنی انقدر خون بیاد تا طرف بمیره. در صورتی که اینطور نیست، یه مقدار خون میاد بعد میسته. این کار کبده. ما گفتیم مواد مخدر و مشروب و سیگار و چیزهای دیگه تو کبد تصفیه میشه، اما اینو نگفتیم که هر چیزی که ما بخوریم تو کبد تصفیه میشه. مثلا اگر قرص ویتامین بخوریم یا هر چیزی که ویتامین داره بخوریم، این ویتامین جذب بدن نمیشه مگر اینکه بره وارد کبد بشه، کبد تصفیه کنه و جداش کنه و بفرستتش توی جریان خون. چربی هایی رو که میخوریم باید بره داخل کبد و تصفیه بشه. در کنار کبد یک عضو دیگه‌ای وجود داره به اسم لوزالمعده یا پانکراس. لوزالمعده با کبد باید همکاری کنه تا گلوکوز خون یا همون قند خون تنظیم بشه. اگر قند خون بیاد پایین، لوزالمعده به کبد دستور میده که گلوکوز بیشتر بساز و بده تو خون. اما مثلا یک شیرینی خوشمزه میبینیم، برمیداریم همه رو میخوریم. در اینجا قند خونمون یه مقدار میره بالاتر. لوزالمعده فوراً متوجه میشه و خودش شروع میکنه تزریق انسولین تو خون که دوباره قند رو تنظیم کنه. این کبد خیلی پیچیده تر از این حرف هاست که گفتیم، اما این کارهای خیلی مهمش بود، اونم به زبان ساده. متوجه شدین که این عضو بسیار ارزشمنده، اما خیلی راحت هم میتونیم خرابش کنیم. بیشترین آمار صدمات کبد در دنیا مربوط به مواد مخدر و مشروبه. مثلا همین متادون یا قرص بیدو، اینها مستقیم میره روی کبد و کبد باید با مشقت خیلی زیاد اثرات منفی اینها رو خنثی کنه و بفرستتشون تو خون، اما در اصل داره خودش رو از بین میبره. مشروبات سنگین دشمن شماره 1 کبده. یکی از بدترین معضلاتی که کبد دچارش میشه، کبد چربه که امروزه خیلی زیاد دیده میشه. گفتیم که الکل و مواد مخدر کبد رو چرب میکنه، اما مهمتر از اونها چاقی و دیابته. این دو هم میتونه کبد رو چرب کنه. حالا اصلا کبد چرب چی هست؟ هیچی، کبد چرب شده. این چربی درصد داره. اگر پایین باشه خیلی راحت کنترل میشه، اما اگر کبد زیاد چرب شده باشه دیگه خطرناک میشه و میتونه این عضو رو از کار بندازه. وقتی هم کبد از کار بیفته در اصل یعنی مرگ. میشه پیوند بزنن، اما به سختی، چون کبد پیوندی هم زیاد گیر نمیاد و اگرم گیر بیاد بعضی وقتا جواب نمیده. حالا چطوری کبدمون رو نگهداری کنیم؟ یکی از چیزهای مهم اینه که مواد مخدر مصرف نکنیم، مشروب بی‌رویه نخورید، غذای پرشکر و پرچربی نخورید. باید بدونید که بیشتر غذاهای فست فود اصلاً با کبد دوستی ندارن، چون با وجود اینکه متوجه نمیشیم اما پر از شکر و نمکن. غذاهای سوخته دشمن کبده. مثلا نون سوخته رو اگر بخوری یعنی کلی دردسر برای کبدت جور کردی. کبد عاشق اینه که ورزش بکنی، غذای سالم بخوری و به مقدار متعادل ویتامین های B, C, D و E مصرف کنید. اونم نه زیاده روی، چون اگر در خوردن ویتامین هم زیاده روی بشه نه تنها روی کبد اثر بد میذاره، بلکه برای اعضای دیگه بدن هم ضرر داره. حالا علائم کبد چرب چیه؟ دلدرد، حالت تهوع، پاها و قسمت جلوی شکم یکم متورم میشه و مثل اینکه پف کرده باشه. و از همه واضح‌تر و حادتر اینه که رنگت زرد بشه و سفیدی‌های چشمت هم به زردی بزنه که شدیدش بیماری یرقانه. هپاتیت هم که میدونید یک بیماری کبدیه. هپاتیت A حتی میتونه از آب دهانم منتقل بشه، اما هپاتیت B از طریق خون منتقل میشه، همینطور از طریق رفتارهای پرخطر جنسی. البته هپاتیت خودش یک برنامه جداگونه میخواد که سر فرصت میسازیم. با آرزوی سلامتی برای همتون.